ما برگشتیم، بالاخره انتظار به سر رسید و ما برگشتیم. خیلی هم دلمون برای شما تنگ شده بود. این فصل خیلی طولانی در خدمتتونی. ما برگشتیم. هنوز دارن میان. خب حالتون چطوره؟ به به، حال من چطوره؟ حال خاندوانای تو خونه؟ خدا رو شکر. حال خاندوانه چطوره؟ به به، خدا رو شکر. با نام خدا شروع میکنیم فصل چهارم خندوانه رو و این برامون خیلی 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 هیجان انگیز و لذت بخشه که باز هم در کنار شماییم و باز هم میتونیم حرفای قشنگ بزنیم، همدیگر ببینیم، مهمونای باحال دعوت بکنیم، کمدینای باحال دعوت بکنیم، بخندیم، کیف کنیم، جشن بگیریم، جیغ بزنیم و به چیزای خوب فکر بکنیم تا بتونیم کارهای خوب بکنیم. کسایی که معتقدن، یا معتقدن که نه، هنوزم جالبه که بعد از گذر چیزی نزدیک به 432 قسمت خندوانه میگن چرا مردم رو تشویق میکنین الکی شاد باشن؟ این نشون میده خندوانه رو نگاه نمیکنن. جوابش اینه که باید خندوانه رو نگاه کنن تا متوجه بشن هیچ وقت ما این کار نکرد. گفتم 432 قسمت. اگر بگیم 432 قسمت، هر کدوم رو بگیم 70 دقیقه، چیزی شاید نزدیک به 30240 دقیقه ما مهمون شما بودیم. 30240 دقیقه مهمونتون بودیم. یعنی من به شخصه اگر یک نفر 30240 دقیقه مهمونم باشه، قطعاً با لگد از خونم میندازمش بیرون. شک نکنید، 30240 عمر منو گرفته به میزبانی خودش، اصلا نمیخوام. و اینا رو گفتم برای اینکه بگم خیلی ممنونیم که 30240 دقیقه میزبانی کردین، ما مهمون خونتون بودیم، ما رو با لگد ننداختین بیرون. بعضی هم ممکنه این کار کرده باشن، یه جایی یه ذره دردی بعضی وقتا اینجامون حس کردیم، ولی به هر حال ممنونیم. میخوام بگم شما که انقدر مهربونین و 30240 دقیقه گذاشتین که ما مهمونتون باشیم، حالا از این به بعد با وقاحت تمام بازم مهمونتون خواهیم بود. و چقدر باحال یه شبی مثل امشب شروع کنیم که اصلا شب مهمونیه، شب یلدا. به به، شب یلدا خیلی باحاله. خب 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 خدمتتون عرض بکنم که
یار قدیمی خندوانه یعنی ستاره 780 مربع بهمون دوباره ملحق شده، برگشته به خونه خودش خندوانه و قرار کلی کیف بکنیم و در کیف‌هایی که شما می‌کنید شریک باشه و براتون حال خوب ایجاد بکنه. یکی از کارهایی که قراره بکنه اینه که امشب کسایی که با ستاره 780 ستاره 80 مربع شارژ بخرن وارد یک بازی میشن. این بازی هوپه، یعنی با مضرب 5، یعنی 5 10 15 20 همینجور برو بالا. اگر به مضرب 5 یک کدی براشون میاد، اگه اون کد مضرب 5 باشه قطعاً صاحب یک جایزه میشن. کسایی که کد مضرب 5 رو داشته باشن، یعنی جایزه شون هم اینه که یا براشون شارژ رایگان داده میشه یا یک درصد تخفیف بهشون داده میشه رو قبضشون یا هر چی. و در این حال لابلای اینا هم یه سری جایزه وجود داره، مثل یه گوشی هوشمند، مثل سکه طلا، مثل دوربین عکاسی، مثل اسکوتر، مثل پلی استیشن و اینا هم همینجوری لالو مثل گیم لاپولو همینجوری پر شده تا اون ته و قراره کیف بکنیم. یعنی یه کار باحال برای اینکه باعث خوشحالی شما بشه و این خیلی ارزش داره. دمش گرم. خب حالا که شب یلداست، موافقیم با هم دیگه یه آهنگ بخونیم برای شب یلدا؟ آهنگ ابوالفضل آباده کن بفرست بالا. طبقه بالا یا همسایه ها، همسایه طبقه بالا، شب یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک، شب شادی و شب انار دونه دونه، شب خنده های سرخ و چهنده دونه، پدر و مادر بزرگ و خاطرات شیرین، بوی عشق و شور بوی هل و چای دارچین، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک. شب شاهنامه، شب سعدی و قول حافظ، لیموی زرد و خیار سبز و سیب و قرمز، شب یک رنگی و پاکی، شب نقل آجی، اهل فامیلم باشن دیگه میشه جانی ترکیم. بلند یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک. قد شد چرای اخوان یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک، یلداتون مبارک، شب یلداتون مبارک. اینه ما خیلی باحالیم، به به، ما خیلی قشنگیم. حالا که شب یلداست و خیلی هم قشنگ هستیم، هندوانه بخوریم. موافقین؟ بله. هندوانه بیارین. نیما، نیما جان، نیما شب یلدات مبارک. بله. متشکرم. هندوانه؟ هندوانه؟ هندوانه. هندونه برای بقیه؟ اینو بخورن؟ حقیقتش میگویم اینم این برش دست داده بازم این برش؟ من برش دهن نزدم اصلا هم جانده من میگویم بخش میکنم. آقا اون همه هندونه گرفتیم برای همه؟ نگو که خوردیشون. اسم نزده بود این چیزی روش.
رو هندونا بعد اسم میزدیم؟ اسم نبود، چیزی نبود. همه هندونا رو خوردی؟ همه ای نبود، 10 کیلو بود. بیشتر بود؟ ناراحتی که اشتباه گفتم. نه مهم نیست، دارم به این فهم کنم که چجوری همه هندونا رو خوردی. خیلی سخت. این یه آقایی مونده، زشته دیگه، اینو من نمیخوام دانیشم. همجوری داری میکنه پیشرفی میکنه دیگه، کی به این تیکش مونده؟ این تیکش مونده اب نداره، هندوانه رو اب نداره. نیما جان خورد، ولی موافقین با هم آجیل بخوریم؟ بله آجیل بیارید. اب نریز دیگه. خب همین بوده، باز ریخلی اونم به. چون پسر خوبی هستی و من دوستت دارم به شخصه. نیما فکر میکنم دوره ور بیش از 40 کیلو. نه بابا، کجا 40 کیلو؟ تموم شده؟ نه مونده دیگه. اینه همین مونده؟ اون که دست شماست با اینقدر دیگه. اینو من نگه دارم دیگه، اینو بخش دارم. نه برداشتم. آجیلمونم تموم شد. آجیلمونم تموم شد. آجیل دیگه هندوناست دیگه، بعد خوردشه دیگه. بعد نگفته بودی که میخوای پرده برداری کنی ازشون که. عزیزم میخواستیم امشب دور هم دیگه به مناسبت شب یلدا، شروع خندوانه فصل 4، با هم هندوانه بخوریم، آجیل بخوریم، گل بگیم، گل بشنیم. آی جوان، اشکال نداره من هسته دهانمو به بیرون پرداختم. خیلی اشکال داره. هسته هندونه، نه آقا یعنی چی؟ چرا؟ نه خیلی کار زشتیه. خب بعد از خواهی میکنم. ده. هسته رو فرد فرد میکنم، بیرون بعد از خواهی. یعنی تو یه نکته آموزشی عالی داشت این لحظه، نیما جون به ما یاد داد. هر گندی که زدین هیچ ایرادی نداره، زرت بعدش عذرخواهی کنین. همه چی جا نه بدونم. خیلی کار زشته. ببخشید، آدم از دهنش هر چیز بیرون پرت کنه زشته. از پشت مثلا برگردم پرت کنم چی؟ آقا اصلا بده این کار. خیلی خوب، این کار بد نیست. مثلا شما تو لای دندونتون چیزی میره، دیدینی که خب تو رستوران رفته چیزی ره، خب دستمالو میگیرن ولی با انگوش دارن تمیز میکنن اون تو. یعنی مثلا خب به هر حال جلوی دهنشو گرفته. خب من اینجوری میکنم و میندازم از زیر دیگه. از اینجا میندازی؟ میفته پایین همینجوری دور دونه. بفرمایید تشریف ببرید. رفتارتون حالا که نه آجیل داریم نه هندوانه. بابا هندونه هست، اینو نصفشو بدین. هی نگید نیست هندونه. باور بکنید، منو چرا بدلو میکنید؟ هر کاری کردیم نیما نباشه نشد. یعنی هر کاری گل بهتون میدم، تمام تلاشمو کردم آقای جوان که نیما دیگه تو فصل 4 نباشه، ولی موفق من خود زندگی دارم میگم به شما. خیلی سمجه باز قوت میگم من همچین این سیری چسبیده خندوانه رو گرفته و من مطمئنم تمام تلاشش رو میکنه خندوانه رو تصاحب کنه، ولی من اجازه نمیدم دیگه این کار نکن. اون کارو ننداختم. آقا هی داری جمع میکنی از حالت رو گرفتم. حالتش رو نگیر، مثل ماهی دیگه بکن. ما اسپانسر داریم. نه وقتی هیچ کس نداره منم نمیخوام داشته باشم. نکن. من برم یا بمونم؟ تشریف ببرید. حالا که اونا رو نداریم در عوض نکن نیما، واقعا عصبانی میشم این کارو بکنی. داری میخندی؟ شبز خب خنده میگیره. خب بخندی بذاری من پرد کنم. خنده بزن کار انجام میشه دیگه. این 50 تا هسته تو گلومه، خفه میشه. قورت بده. چرا قورت بده؟ قورت بده. خیلی رفتتون برخورنده است. هر چی که هست همینه. دلم براتون تنگ شده بود. گیریمم خراب نشه. لوس بازی بسه. عوضش اسپانسر داریم. نمیدونین چقدر حال میده آدم اسپانسر داره. الان یکی از بخشایی که حال میده آدم اسپانسر داره اینه. یکی دیگه از رفقای خیلی باحال و عمیق و صمیمی خندوانه کیه؟
ایرانسل. ایرانسل یه کار خیلی باحالی کرده برای امشب، اونم اینه که یه جایزه گذاشته. یک نفر رو میخوام انتخاب بکنم که بیاد اینجا و با همدیگه یه کاره بکنه. تشریف بیار. بله. سه تا بادکنک هست. ایرانسل در یکی از بادکنک ها یک جایزه ای گذاشته. هر سه بادکنک صاحب یک کاغذی هستن. تو یکیش نوشته جایزه برای همه امشب. تو یکیش نوشته پوچ برای همه. تو یکیش نوشته همشون نفری 5000 تومان باید بدن. میره توی صندوق ذخیره موضوعات جانبی خندوانه. ما از این به بعد از این راه میخواییم خندوانه رو بگردونیم. خندوانه خودگردان میشه و با کمک شما. خب بعد انتخاب بکنی یکیشو بزنی ببینیم کدومو میزنی. یک دو سه. چجوری میتونین الان نمایندتون رو تشویق کنین؟ عباس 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 برو. بچه اگر عباس زده باشه به 5000 تومن نفری بعد بدین، پای عباس با میستین؟ چون اگر نه عباس بر جای همتون بده این پولو. پای رفاقت با میستین؟ همونطور که تشویقش کردین پاش با میستین؟ میخونم. هدیه ی ایرانسل به همه ی تماشاچیان خندوانه ای. در میاره اشکی کلی گذشته
تو هنوز عاشقی کلی گذشته، تو هنوز عاشقی صدا چه گرمه، رضای صادقی صدا چه گرمه، رضای صادقی ای یار ای یار یار بالا بدو، نیما خوبی؟ چطوری؟ دوربینه؟ بله. میتونم یه چیزی بگم؟ بگو. سلام، خوبین؟ همتون خوبین؟ درجه یکین؟ فصل چهارم خندوانه است، خواستم اینو بگم. ولی فصل سوم نیست. نیما، فصل جدیدی تراوتی داره، تازگی هم دارم میگم. راجب تولد می‌خواستم صحبت کنم. صحبت. پیدایش انسان، شروع زندگی جدید و اینکه هر کس از بدو تولد نیما حرف به درد بخوری داری؟ به درد بخور که این چیز تولدی و امشب هم همه برای بوده جشن بگیرن سپرایز رو درجه سلام داری چیکار میکنی؟ دوربین گرفتم و لنز رو داشتم تمیز میکردم. لنز اون رو تمیز میکردیم به شما چه ربطی داره؟ خود دستیار فیلم بردار داره اون لنز رو تمیز میکرد. دستیار فیلم بردار رفت برای شما چای بگیر. دستیار فیلم بردار رفته برای من چای بریزه؟ چای بریزه من. خود اون مسئول داره چای مسئول داره به اون چه ربطی داره؟ مسئولش رفته صحنه رو تمیز کنه. مسئول چه رفته صحنه رو تمیز کنه؟ چه مطمئنه بگی شاه حسینی باید این کارا رو بکنه بعد مراقبت بکنه از همه چی؟ نیما نیما آقا سلام آقا شاه حسینی دارین چیکار؟ لبخند نزن جدی باش گفته باشم فصل 4 با همه فصل فرق میکنه. تو چی چیکار میکردی؟ تماشاگر آماده میکرد برای من. حواسم از دروغ نگو هیچ چی نگو میدونم رفته بودی برای میز داری چیکار میکردی؟ مسئول چای داشت صحنه تمیز میکردی صحنه مرتب میکردی. باز خندوانه شروع شدن سکته بدین تموم شده. چرا همچین میکنی با خودت؟ چرا اینقدر هندونه آجیل رو دل دل درد؟ شما که عادت شما که میدونی من مشکلم چی هندونه آجیلو نذارین جلو دست من. خب یا برچسب بزنید یا بدین دست شاه حسینی یا شب یلداتون مبارک باشه. امشب شب یلداست و طولانی ترین شب سال. الکی اطلاعات غلط غیر علمی میدین به مردم. چرا شب یلداست طولانی ترین شب سال؟ باشه اینو که میدین که خط قضیه است. خب شب یلدا رو با توضیح بدید دیگه. علمی نیست حرفی که شما میزنید. علمیش چیه؟ علمی زمانی لحظه ای که خورشید از دید ناظر زمینی در محدوده از استوا خط استوا خب از نیم کره شمالی و جنوبی بتابه میشه چی؟ بقیهش خودتون بگید. طولانی ترین شب سال. بله دلیل علمی شاید. خب میشه ساده تر بگی؟ ساده ترش اینه که زمانی که خورشید که چیزا مشخصه و داره میتابه و از دید ناظر زمینی. دید ناظر زمینی کی میشه؟ پشتشون بده. مثلا شما ایشون من. حالا هر کی مثلا در محدوده خط استوا. بکنم. آقا چرا دارم توضیح میدم من؟ بکنم. نیم کره شمالی و جنوبی. بس خیلی خوب. چقدر بدرفتاری دیدی؟ نه آخه به نظر نه دیگه بدرفتاری نیست دیگه. شما هم شروعش در آوردی. شب یلدا سو شروع خندوانه شادی اینا. عرض کنم خدمتتون که همه ما دست درد نکنه. شب یلدا نه بده.
معنی داره با طولانی ترین شب سال، طولانی ترین شب سال معنی داره با آجیل و انار و آجیل. هندوانه و سبزی پلو و همه اینا، و خودمونو انقدر با اینا همچین میبلعیم و اینا که دل دردم گره خورده بهش و این اتفاق سردی. برای همه همون میفته. یعنی در یک مهمانی شب یلدا یه چیزو بخورم از هرم، از بالای هرم غذایی میایم تا بیخش رحم نمی کنیم، ترتیب همه رو میدیم میره میریزیم اون تو و این چند تا هم از بچه ها حتما دوچار دلدرد میشن و آسیب میبینن و مصدوم میشن و مشکلاتشون رو سرپایی با نعنا داغ و چای نبات و اینا حل میکنن و تا اینجا ادامه میدیم تا اینکه بالاخره مثلا آخرین دونه انار تو لپ شوهر خاله جا به جا بشه بگه خانم بلند شو بریم، بلند شو بریم، همه بلند میشن و مثلا راه میفتن میرن. پیشنهاد میکنم وسط این خوردنا و کیف کردن های اینجوری یه ذره نفس بکشیم، با همدیگه معاشرت کنیم، گپ بزنیم، کیف کنیم و یه ذره همدیگه رو ببینیم. اصولا یه ذره همدیگه رو ببینیم، یا داریم میخوریم یا داریم توی موبایلمون مشغولیم. لطفا چیه؟ من میگم معاشرت ها رو نیستم، بخوریم دیگه. چه حرفی هست؟ باشی هم فکر نمی کنم کسی پیداشه معاشرت رو با شما باشه. چرا انقدر با من معاشرت میکنه؟ چرا اینجوری میگین؟ کی؟ خود شما. من خیلی کم با... مگه با هم معاشرت کرد؟ نه تو میای اینجا من با طرف میزنم در حالت عادی پشت صحنه اینا من پشتتون رو میکنیم به من چقدر زشت. اگه من ندیدم که این کارو کردی زشته واقعا. نه خیلی هم حالا نه چرا حالا خوب نیست معاشرت. معاشرت تاش به دعوا منجر میشه دیگه. نه معاشرت بکنیم. دوستان من در خندوانه رفتن برای شب یلدا سری به کهریزک زدن و عزیزانمون رو در اونجا دیدن و معاشرت کردن، فیلم گرفتن براتون نشون میدیم. بریم بیاین ببینیم. بزن هندوونه، اگر چه ترش و لیز هندوونه، بهایش را چو پرسیدم ز یارو، بگفتا هیز چیز هندوونه. به مژگان سیاه کردی هزاران رخنه در دینم، بیا که از چشم بیمارت هزاران درد برچینم. الا ای هم نشین دل که یارانت برفت از یاد، مرا روزی مبادندم که بیاده تو بنشینم. درود بر شما، درود بر شما که دارین این برنامه رو میبینین و به امید خدا شب یلدا دور هم جمع شدیم مثل گذشته. اون قدیمو ما جمع میشدیم خونه بزرگترامون که خیلی هاشون الان نیستن و یادشون رو گرامی میداریم و اونایی هم که اصلا میریم دستشون رو میبوسیم. امیدوارم که همه شباتون شبای شادی باشه. اون موقع فال حافظ میگرفتیم، شاهنامه میخوندیم، آجیل شب یلدا میخوردیم، هندوانه میخوردیم. قدر همدیگه رو بدونیم، با هم دوست باشیم، همدیگه رو دوست داشته باشیم. این نخستین قسمت خندوانه چهاره. امیدوارم که بازم بتونه مثل گذشته خنده بر لبهاتون بیاره، شما رو شاد کنه. ما الان در آسایشگاه کهریزک هستیم، برای شادی اینا اومدیم دور هم جمع شیم که یادشون باشه که بازم دوستشون داریم. این بزرگترها رو قدرشون رو هنوز میدونیم. یه جایی دور هم چند تا از دوستان جمع شده بودیم، بعد هر کی یه لطیفه ای خاطره ای جوکی میگفت و میخندیدن. منم گفتم حالا من یه چیز بگم حسابی بخندید. همشون خندیدن. گفتم من که هنوز چیزی نگفتم.
گفتن ای بابا ما تو رو دیگه قبولت داریم، شما هم اگه ما رو قبول دارین بخندین بخندین و بخندین. آقای بنفش خواد دوست دیرینه تحریفن، خیلی خوش آمدین، خیلی خوش آمدین. بله. شاه حسین اینجا نیست. نه شاه حسین. بله آقا. صداش از اینجا؟ نه من عطسه کردم. عطسه کردی؟ بله عطسه صدا شاه حسینی میده. نه بابا تو برکن یه بار دیگه. بله آقا. نیما این سری اینجا خودشه، هیچ وقت نمیرفتم برای شما. بله عجب چیز عجیب. آره همون شکلی. بله این زیر سفیده. کدوم زیر؟ زیر انگوشتون؟ این دیواره. بله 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 همون دیگه سفیده. از دست این پسره ها چشه؟ قرار بود دیجر استیکر بشه از کنه سفیده باشه، همه جا سفید بوده. شان سرده. بله آقا. چی شد؟ چی شد؟ دهالم دهالم. چرا؟ نه این چه ترکید؟ چرا تحال ترکید؟ بار بار چند وقت یه بار اتفاق میفته. خب برای چیکار کنم؟ در نمو جاست؟ نه بابا هیچ، یه تحال دیگه میگیرم. آر بار به کارتون برسین شما، مشکل خاصی نیست. خب باشه شانس اینه؟ بله آقا. عدسه حالتون چطوره؟ عالی. به به شما خیلی قشنگی. خیلی ماشاءالله به ما برگشتیم. ماشاءالله. بله یادتون بیاد که دو فصل پیش در خندوانه ما یک مسابقه برگزار کردیم که خیلی سرصدا کرد و بی نظیر بود و برای اولین بار هم در ایران برگزار شد. میگیم امروز، به یک روز قبل میگیم دیروز، به دو روز قبل میگیم چی؟ پریروز. پس اینجوری بگیم، بگیم امفصل، دیفصل و پس پریفصل. ما در اصل پس پریفصل شروع کردیم، پس پریفصل میشه فصل اولمون. خیلی هم عالی. پس به این دقت بکنید که در پریفصل یک مسابقه برگزار کردیم به اسم مسابقه خنداننده برتر. عالی. حالا این فصل، یعنی امفصل، اسم مسابقه‌مون چیه؟ خنداننده شو یا خنداننده شو. خیلی هم باحال. قراره که اتفاق، اصولا در امفصل یعنی فصل چهار، قراره اتفاقات خیلی زیاد و متنوعی بیفته، خیلی جذابه. فکر میکنم طولانی ترین، من خیلی معذرت میخوام، شماها که اینو ننداختید. چی شد؟ هیچ. این چیه؟ هیچ. این بادکنکه یعنی چی؟ هیچی. یعنی چی؟ شابه میگی هیچی؟ هیچی بادکنکه دیگه. میدونین چیه که چرا میفهمم چرا بعد از بالا بیاد پایین؟ روز اول بد اخلاق نشم. چرا بالا... بعد از بالا بیاد پایین؟ پایین بره بالا؟ نه اصلا چرا بعد یهو بیفته تو استودیو؟ دیگه افتاده دیگه، تست بچهای صدا بوده. چرا؟
تست بچه صدا؟ بله. چه ربطی داره؟ بادکنک گذاشتم برای فشار باد رو کنترل کنن ببینن از کدوم سمت داره باد میاد، از چه جهتی داره باد میاد، از کجا داره باد میاد، از چه دری میاد تو، از چه دری میاد. توی استودیو باد نیست عزیزم. چرا باد نیست؟ این همه درد و استودیو نیما، توی استودیو. از شما بعیده این کار. توی استودیو باد نمیاد. آقا اومدیم بیاد. شما چقدر از کار تخصصی بچهای صدا بردار با خبر هستی؟ چقدر تکنیکال میدونی؟ تقریبا هیچی. خب بس نگیم. چیزی نگیم. چیزی که به شما ارتباط نداره راجبش دخالت نکن. ورود نکنید. بزنین کارشونو بکنن. متوجه شدم ولی انقدر عقلم میرسه که اینجا باد نمیاد. زشته. دارن نگاهمو میکنن. کی؟ دارن نگاهمو میکنن. کی داره؟ هیچ کی نگاه نمیکنه شما را. چرا دارن نگاهمو میکنن؟ خیلی خوب باشه. دارن نگاهمو میکنن. باشه. شما بحثتو ادامه بده من میرم. خیلی خوب ولی شخصی بود. دارن نگاهمو میکنن. متوجه شدم. دارن نگاهمو میکنن. متوجه شدم. متوجه شدی که دارن نگاهمو میکنن. حالا من هیچی، شما رو دارن نگاه میکنن. خیلی خوب عزیزم. الان کی نقطه توجه، من یا شما؟ میخواین شما باشین؟ نه منم دارم نگاه میکنم، شما رو هم دارن نگاه میکنن. خیلی خوب من میخوام هر چی میذارم میرم شما میمونی، شما رو دارن نگاه میکنن. عزیزم خیلی خوب باشه دارم هر شما میمونی با باد بادکنک و صدا بردار و درز و دورزی که ازش داره باد میاد تو درز و دورز استودیو. بله یا هر چی. خیلی خوب دارن نگاهمون میکنن. آقا فهمیدم چشمه. آقا دارن نگاهمون میکنن، منو دارن نگاه میکنن، شما رو دارن نگاه میکنن و بادکنک گیر میدن، به صدا بردار دارن گیر میدن. یکم زیاد روی توش بود ولی دارن نگاهمون میکنن. آقا هممون متوجه شدیم این نکته رو. دارن ادامه بده، ادامه بده بحثو، ادامه بده. به این گیر نده، به صدا گیر نده، به درز گیر نده، به باد گیر نده. هی میگم نگاهمون میکنن، اصلا گوشش خریدار نیست. چقدر عصبی شده تو این فصل. فهمیدم دیگه. دارن نگاهمون میکنن. پس اینو داشتم میگفتم که مسابقه خنداننده شو در انفصل قراره بترکونه و میخوام دعوت بکنم از دو مهمان بسیار درجه یک، عزیز و شیرین و قند عسل. اولی رو خدمتون میگم، متولد 1353، نقاشی خونده ولی نقاش نیست، کپل ولی شریفی نیا نیست، خیلی بامزه است و یکی از برترین های پریفصل مسابقه خنداننده برتر شد. دعوت میکنم از مهران غفوریان. سلام علیکم. رامبود من داشتم دکمه هم میبستم چیز شد صدام کرد. قشنگی که خوبه؟ آره تو رو خدا زرد و درار و دریا باره. بابا سلام. حالتون خوبه؟ عالی. مبارک باشه خندوانه جدید. بله خندوانه خسته چهار بر شما مبارک. میتونن در جواب بگن عالی نه؟ مبارک باشه. سپاس. کدومشو بگن الان؟ سپاس بهتر. سپاس. مبارک باشه. سپاس. به به. به به. بهبرم اضافه کن دیگه. باشه. به به. به به. آخ جون. خب خوبی؟ خب عالی. آقا شما چطوری؟ متشکرم. قربون شما. به شما هم تبریک میگم. مرسی. مخلصم. ما توی سپاس. سپاس. بله. ما توی همین شبکه شما داریم سریال پخش میکنیم. آره باریکلا. بله. الان منتظرم من که از خندبانه ببیننم. مشغول ضبطین همچنان؟ بله. چقدر دیگه کار داره؟ یک ماه دیگه فیلم برداری داریم. این اون سریالی نیست؟ نه اون سریال. تو چیزو میخواستی به زیر آسمان شهر رو میخواستی دوباره بسازی؟ اون برای شبکه 3. اون که بعد این؟ اون بعد عید. بعد یه لحظه بزن منم گفت بله چیکار کردی؟ اینو صاف کردم. آه من فکرم عزیزم گوشی ها اومدی. نه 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 من بعضی رو بذارم حواسم پرت میشه. بله من هم همینطور. خب خیلی هم عالی، خیلی هم قشنگ. سریال مهران دارین میبینین؟ چطوره؟ عالی. خیلی ممنون.
بذار برم بپرس. آره. میگن سریالش چطوره؟ میگن سپاس. جواب نمیدن. ترجیح میدن جوابش رو. آره. خیلی خب، میخوام مهمان دوممون رو دعوت بکنم. متولد 1358 لاغره ولی ارژنگ امیر فضلی نیست. منو چند گفتی سال تولدم؟ 53. بله درست گفتم؟ بله. بازی میکنه ولی بازیگر نیست و قند عسله. و دعوت میکنم از امیر مهدی جوله. امیر مهدی جولان یکی دیگه از برترین های مسابقه. 58 59 27 مرداد 59. راست میگی؟ آره. آدرسم حالا میدم که زیر نویس کنین. کادوها رو خواستم بفرستون. تولدتون مبارک آقای رامادی جان. متشکرم. آقا اینقدر راحت باشید بچرخید. از فضا دل منو بردی آقای رامادی جان. پیرانصورتی دل منو بردی آقای رامادی جان. الان ما بجوزیم بذاریم اینجا تا همونجا باستیم بهتر. اینجا پشتمون به یکی میشه، اونجا پشتمون به خنداننده شوه. نه اصولا که همونجا بچرخی در زاویه های مختلف ساعت کن همه روخ قشنگتون رو ببینم. خیلی همه روخ قشنگمون ببینم. روخ منظورم اینه ها. این تیپه ها. حالا یه دونه دارم، میپرم رو هوا میمونم. نه بابا چقدر رو هست؟ میپرم رو هوا میمونم. اونو باید با تدوین درست کنیم. خیلی هم قشنگ. خب موافقین با هم دیگه؟ توضیحی دارین راجع به مسابقه شما به عنوان برترین های پریفصل که خنداننده برتر رو شما مقام اولش رو کسب کردید با هم دیگه؟ بازم بگو. مقام اول رو خوب بودیم. آره نه خیلی خوب. فوق‌العاده بود. چه مسابقاتی بود. چقدر من کمکت کردم تا اومدی فینال. آره. خدایی دیگه. آره دیگه خدایی. خیلی کمک کرد تا فینال اومدم. تو کمکش نکردی؟ من ازش کمک گرفتم در عوض. خاطرات بکنی. خاطرات واقعی بود. خاطرات کجایی که باش اومد مقام قهرمانی رو کسب کرد. دیگه هم موقعی که دوتامون قرار بود با هم مسابقه بدیم کمتر همو میدیدیم. بعد من مونده بودم خدا جوله الو چرا جواب همونده؟ نه یه شبی با مزه بود که این با جواد رضویان مسابقه داشتم. بعد افتادون اومدیم پیش من. بعد میگونم خب برای با هم مسابقه بدنم. میفهمین برنامه هم دیگه رو. این یعنی رفاقه. این یعنی رفاقه. بله. تو این سبکاییم. تو این سبکاییم. راجع به این مسابقه خنداننده شو توضیحی میدین به همون؟ بله. بده بهشون شما. در این مسابقه خنداننده شو یعنی واقعا بیا خنداننده شو. یعنی خدایی بیا بخندون. اگر آدمای بینمکی در بین آدمایی که میخوان بیان اینجا اجرا کنن وجود دارن، لطف کنن همون خونه بشینن برای بابا اینا. بله. چون اینو قراره 70 میلیون چه بسا بیشتر 80 تا شدیم 80 میلیون. خب بله 80 میلیون نفر ببینن. حالا بگیم 10 میلیونش نوزاده نمیفهمه، 70 میلیونش خب اذیت میشه. من خواهش میکنم با نمکاشون بیان اینجا، با نمکترینشون انتخاب شه. آره نه اینکه بیان بگم مثلا ما یه ناصر داریم تو فامیلمون کرکرخنده است، اونو بیاریم. بعد میاد اونجوری دیگه نمیتونم بقیهش رو بگم. یعنی هیچ چی دیگه معادل نداشتم بگم. به نظرم اولا که خیلی خیلی اتفاق خوبیه، چون یه سری نوابق و درجه یکایی ما داریم که الان به لطف فضای مجازی میبینیم گوشایی از کاراشون، میکسایی که درست میکنن. آره اونا بیان. دابسمشایی که درست میکنن. بله. بالاخره جوکایی که ساخته میشه اینا خیلی آدمای درجه یکی هستن و خوبه که اینا رو
همه بشناسن و همه چیز کنن. بعدام به نظرم بیان اتفاقا خوبه. بعضی وقت بعضیا انقدر بدن که از بدیه یه تصویر خوبه، یه برنامه خوب درست میشه دیگه. یعنی به خدا تمام talent show رو میبینی اونم که میاد مثلا خنداننده های بدتر بدتر. دو سه تا نکته چیز بگم برای هم بچهای خنداننده شو. یکی که اینه که هر بامزگی توی تلویزیون قابل پخش نیست، برای همین حتما سعی کنین که یک چیزی که برای یک رسانه فراگیر قابل پخش و قابل ارائه است تنظیم بکنین. با ادب باشین. آره، چون ممکنه که خیلی چیزها با مزه باشه و خوب باشه و جذاب باشه، ولی وقتی بیاین اون چیزی که پخش میشه خیلی فاصله داشته باشه، رای نیارین، مورد قبول واقع نشه و اینا. اصلا پخش نشه. اصلا راتون ندن. یه نکته دیگه این که استنداپ از نگاه میاد، از فکر میاد، از حرف میاد. یعنی یک حرفی باید برای زدن وجود داشته باشد، بعد حالا برای زدن اون حرفه یک قالبی پیدا میکنی، خاطره یک قالب، اینکه اصلا ماجر به خود نسبت بدی یک قالب، همجور شوخی های پلان، قالب های مختلف داره. اینه این که توی برنامه مسابقه خنداننده شو پریفصل توی پریفصل شو، اون دوستایی هم که اگه مهران غفوریان اگر میومد خاطره میگفت، این خاطره همه دراماتیزه شده بود، طراحی شده، خاطره پایان بندی داره، اوج و فرود داره، شروع داره، ضرب داره، ریتم داره. اصلا علی مشهدی اگر میومد استنداپ میکرد، فکر نکنی که میومد خاطره های تخت و لخمه مثلا خودش با خانواده‌اش، کاراکتر سازی شده بود از پدرش، از اون ژیان، از اون سگ، از اون کرکس، از ننه خدا بیامرز، خدا رحمتش کنه، آره آخی آره، از همه اینا کاراکتر سازی شده بود، اینا رو همه رو میشناختن، اینا براشون شوخی های تکرار شونده طراحی شده بود. طراحی میخواد، کار میخواد، فکر میخواد، و اینکه یه شیرینی ذاتی که داشته باشین. شما مثل که ضبط دیر شده دیگه. خب ما کارمون خیلی ممنونم از شما دو تا. این توضیحات بیشتر و دقیق‌تر مسابقه خنداننده شوی انفصل رو با هم ببینیم، برگردیم بریم. بیام. یک دو سه بریم. مسابقه خیلی باحال داریم راه میندازیم، خنداننده برتر یادتونه که فصل دو، امسال هم میخوایم در فصل چهاری مسابقه رو برگزار کنیم، ولی با شما. از خودتون باید فیلم بگیرین بین یک تا سه دقیقه، یا یک ماجره خیلی بامزه رو باید تو سه دقیقه تعریف بکنین، نهایتا سه دقیقه، تو دو دقیقه هم میشه، توی دقیقه هم میشه، یا اینکه ماجراهای کنار هم بذارید یه ترکیب خیلی جذاب از آب در بیاد با هر دوربینی که تو خونه دارین، حتی همین موبایلی که دارین، پشتتون خیلی نور آفتاب و اینا نباشه که صورتتون سیاه بشه، صداتون بلند و خوب باشه، خیلی دور و خیلی نزدیک نباشه، فیلم‌ها رو افقی بگیرید نه عمودی. اول ویدئوتون حتما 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 اسم، فامیل و شماره تلفنتون رو بگید. مهلت ارسالش هم از 1 دی تا 3 دی خواهد بود، زمانی که ما اعلام کردیم الان ویدیو رو بفرستین دیگه شروع می‌کنی فرستادن، به جایی که باقیتون میگه مسابقهش میتره کنه. توجه کنید ویدیوهایی که بهتون گفتیم راجع به خودتون بگیرید برای مسابقه خنداننده شو رو لطفاً به آدرس tamasha.ir ارسال می‌کنید و بعد بهتون میگیم چیکار می‌کنیم. فعلا همین tamasha.ir میرید ثبت نام می‌کنید، اونجا ویدیوهاتون رو می‌فرستید، میتره کنیم. اینا هم که شدن الان می‌بینینشون سنگ کاغذ قیچی می‌بینن که کدوم اول ببره. آره تا اینجاش اومدن بقیهش آماده. 1 2 3 کدومی؟ آه ستاور اجرای خوبی داشتیم قابلون هم بیا مهران غفوریان. من چون الان باید سلام علیکم، من چون الان باید واقعا یه ساعت پیش سر ضبط بوده باشم، خیلی سریع یک چیزی رو براتون میگم.
ما یه شب شب یلدا یه جای دعوت بودیم خیلی خوش گذشت با اجازه. به اونا خوش گذشت. ما یه دوستی دارم بعد اسمشو به دلیل اینکه شاید تشابه اسمی بشه خودش بفهمه که اونه نمیگم. و شب بود با هم بودیم سر شب یلدا بود چند سال پیش، سالش هم دقیق نمیگم که طرف نفهمه، ولی دیگه چیز که نیست که میفهمه کامل. آره خودتو گفتم، خودت. بله داشتیم میرفتیم با هم تو ماشین بودیم، روزش با هم کار داشتیم، بعد از ظهرش شد و گفت شب یلدا برنامه چیه امشب؟ و اینا گفتم که خونه ایم دیگه. اینا گفت به جون تو اگه خونه ما نیای ناراحت میشم. گفتم بابا اصلا من خبر ندادم، خانم اینا مثلا در جریان نیستن، اینا فکر کنم میرم خونه و وسایل شب یلدا رو میخرم و میریم اونجا و میوه و اینجور چیزاشو. بعد الان به وسایلش هم میرسیم که دونه دونه. بعد آقای چی دیگه گیر سپیچ که اصلا امکان نداره، الان با هم میریم دنبال خانومت، میریم خونه، خانوم منم منتظر شب یلداست. گفتم که باشه آخه چیز بده دیگه، شاید آخه چیز نباشه. گفت نه آقا همه چی هماهنگ، بریم. آقا رفتیم و تلفن زدم و خانوم گفتم آقا حاضر شو که ما میام دنبال بیم شب یلدا. زشته آخه بدون دعوت. گفتم آقا دعوت که نیست دیگه، اصلا گیر سپیچه، داره میاد که با هم بریم، بیشتر از دعوت حساب میشه. آقا ما رسیدیم خونه و خانم سوار شد و رفتیم تو راه بودیم و اینا. بعد داشتم چی تلفنی حرف میزد که آره حتما امشب خونه ما و فلان، و احساس فهمیدم که یه چند نفر دیگه هم به جز ما هستن. و فقط گفتم که ببین دنبال اونا دیگه نریم، اونا من ماشین ندارم اینا. بیام همین الان اومدم. و گفتم خب ما رو برسون، بعد حالا ما رو تو راهیم، همش کل شب یلدا ما تو راهیم که اینو اونو سوار کن. بعد دیگه و نزدیکای خونه بودیم و اینا، گفتم که فلانی انار اینا که دارین؟ اینا گفت انار نه انار نداریم. گفتم که انار دیگه شب یلدا مهمه، حالا اگه شبای دیگه مهمونی باشه انار نباشه اشکال نداره، امشب میگن انار اینا دیگه رامبدم رو لباسش هست. بعد آقا گفتیم که انار، گفتیم خب بریم بخریم و اینا. بعد من برای اینکه می‌خواستم یه شب یلدا خیلی مفصلی تو خونه درست کنم برای خانواده خودم، ولی دیگه گفتم بعد این انا رو نگاه کنم صندلی عقب خانم، با چیز نکن حالا اگر شاید رسم ندارن. گفتم رسمی نیست اناره دیگه، باید بگی. رفتیم و دمه میوه فروشی و چشتون روز بعد نبینه، بعد این حالت ها هم براتون پیش نیاد. رفتیم گفتم آقا انا رو فلان اینا، یه دو کیسه خوبا شد گرفتیم، یه کیسه پر اینا. گفتم مهمون دیگه هم داریم و اینا، گفت آره فلان. بعد گفتم که پس چیز کنیم دیگه، من حساب کنم و اینا. گفت باشه. گفتم باشه. حساب کردیم، یعنی اصلا مقاومت نکرد خیلی بار. یعنی این در اصل بیشتر سنگینی رو انداخته بود رو بردن ما. بعد رفتیم دیگه مثلا دو تا کوچه بالاتر خونهشون بود، یه دونه شیرین فروشی خیلی معروف تهران هم نزدیک خونهشون. گفتم که آجیل که چیز که آجیل که دیگه داره، یارو داره دعوتمون میکنه. گفتش که آجیل نه، ما هم تخمه داریم اگه. گفتم نه تخمه که نگه دار بابا، تخمه چرا؟ خب فوتبال نگاه کنیم. بعد وایسادیم، خدایی اینا که میگم واقعیت کامله ها. بعد خریدم آجیل و فلان اینا، گفتم که چیزه اینا که دیگه اینگه که خیلی گرون شده ها. گفتش که دیدم وایستاده دم در شیرینی فروشی تو نیومده. گفتم که گرفتم. خب بیا دیگه دیر شد. بیا دیگه نران. آقا اینم حساب کردیم و بعد رو حساب که این تلفنی داشت دو سه نفر دیگر هم دعوت میکرد، ما هم همونو مثلا یکی رو بیشترش هم کردیم. بعد آخه آجیل شب یلدا چشتون روز بعد نبینه، باید مراقب باشید دیگه، باسلوخ پرش نکنه. چهار تا باسلوخ کنه یک کیلو باسلوخش میشه. درسته باسلوخ داره دیگه، درست میگم باسلوخ راحت الحلقوم. بله بله بله، البته جدیداش راحت الحلقوم نیست، توش یه گردوی درسته است، باسلوخ دورش میره پایین اون گردوش. بعد پودر نارگیر هم جدیدن مثل که حسنن خود نارگیر رو خلال میکنه. خلاصه که اینو جمع کردیم و کیسه رو رفتیم و
دیگه شب یلدا دیگه چاییه دیگه چاییه رو دم کن دیگه نامرد. بعد رفتیم و رفتیم تو اولش که دیدم رو در خونهشون یه پلاستیک بود. وا یعنی چی کلید و انداخت پلاستیک رو داد کنار کلید رو وا کرد و خانومش دیدم یه حالت این که معذب و خیلی ناراحت که چرا اومدین خونمون. ما دم در با این کیسه ها و اینا هم دست من و اونم نمی آورد. بس پولش نبود فقط بس بردن من بود. بعد اینجوری گرفتم دستمون و اینا اینقدر معذب شدم بفرماییدم نگفت. یعنی اینقدر اینجوری شدم ای هادی یه موقع مزاحم نباشین. یه جوری بازی کردم که یعنی ما خودمون زوری اومدیم یا ابوالفضل. حالا اینا هیچی جواب خانومم و چی صندلی عقبه. ما مردا با هم کنار میام یه جورایی ولی اون داستانه که تو بی خود کرد اگه اونجوری بود منو نمیگفتی بیام تو با دفت منو بچه ها بودی. حالا بدترش دیگه اینی که مامانم اینو که قرار بود خواهرم بری پیش اونم نیستم اونم بعد دیگه حالا هیچی اون داستانا پیش نیومد خدا رو شکر. البته بعدش چرا دیگه برای ما پیش اومد. بعد تهش رو یهو الان فهمیدم چی شد. چون دارم با خاطره زندگی میکنم هنوز حواسم نیست که چی میشه. نمیدونه تهش میشه باید برسه به تهش. آره چون که الان ها داره بد نیست فران یه مثلا دوربر صد صد و قرصه ای آجیل شده و اونو میبه و اینا تا اینجاش ضرر مالیه. اون شرایط که دیدم پلاستیک دوره در چی بود قضیه. بعد اینجا از استدیو قبلیتون آزمستون هم از چرا به عرق میکنیم باشه باشه نه خدایی فقط عرق میکنم. بعد بعد چیزه اینجوری آره خونه شون رنگکاری داشتن. خود این آقای دوست ما که ما رو میخواست ببره در جریان نبود که رنگکاره اون روز اومده کارش شروع کرده. بعد خب همه چی رفته بود و اینا رنگکاری اینا رفته بودن وسایلشون بود که مثلا بعد این خانمش مراقب بود که ما پامون به این نخوره که اون نریزه که جد پای این که اونجوری خیلی مخلصیم ببخشید مزاحمتون شد. تو این شرایط رفتیم تو سالن و بعد همه رو پارچه انداخته بود. دو تا مبل و پارچه هاشو برداشتن و نشستیم و رو تلویزیون چرا پلاستیکه بالاخره چیزی نگاه کنیم و اینا. آقا من گفتم که چیزه خب فلانی اینجوری بود میگفتی بریم خونه ما. بعد دیگه ایشون هم متلک ما رو به عنوان تعارف برداشت گفت بریم اگر چیزه که راحت نیستین بریم. بازم انداخت که خودت راحت نیستی یعنی ما که راحتیم و اینا. و بعد یه چیزایی هم صحبت کردن و اینا با خانومش. این که میگم اینه اون اینجوری اینه. بعد توضیح بیشتر که بعد که گفتن که اینجوری و اینا و گفت باشه بریم آقا بریم. آره یک کم بنده خدا خانومه حاضر شده بیاد که بیایم اینا رو ببریم اونجا. خب چرا اون اومد اصلا. بعد داشتیم تو را آقا اومدن سوار شدن دیگه که بریم. بعد یعنی پس خونه دوستم کلا منتفی من اونا رو انگاری دعوت کردم اصلا در جریانش نبودم که بالاخره این امشب خونت این قسمت رو میبینی ایران بود. یارو رو نه دعوت کردی نه چیزی دعوت شدی اومده خونت تو این مایاس. بعد دیگه خب برگشتی دیگه خود اونا رو که خریده بودم منطق داشت پیدا میکرد که آره خب دیگه خود مهمون دعوت کردی اینا هم خریدی چی میگی. بعد تو را که بودیم داشت تلفن حرف میزد و آره نه ببین الان یه آدرس بهت میدم اونجا بیاین دیگه آدرسو بگو. به من گفتم که آدرس خونه ما باشه بگو اینجا فلان خیابون فلان پلاک این طبقه فلان زنگ اون دارم چند نفرن چیز فلانی نزدیک هی اسمشو بگم. بعد برای اینکه خیلی منو دوست داره اسمشو از این به بعد میکنه فلانی که بفهمن اون بوده. بعد خلاصه آقا رفتیم خونه ما. بعد اینا اومدن خونه ما و چون این آقاست فقط میگم آقا فلان رفتم خونه ما خانم ما. بعد دیگه رامو جان رفتیم بالا و در اصل ما سرعتی مهموندار شدیم.
بعد مهمون حبیب خداست و هی هست، یعنی اون شب هی می اومدن و سلام علیکم خواهر خانوم دایی عموی خانومه. بله بفرمایید. برادر آقای فلان. بله ببخشید کفشتونو میشه در میاد؟ بله خواهش میکنم. خلاصه چی؟ یعنی میومدیم پشت در خونه ما متوجه میشدیم که انگاری مثلا نزدیک یه نصف تیم مثلا فوتبال مثلا با مثلا بر بچه های پزشک و فلان و همه تیم همراهش اومده بودن، یعنی اون تعداد آدم خونم. نکته اساسی مهمش این بود که خودش یک جایی دعوت داشت که خیلی رو درواسی داشت با اون که قرار بود بره یه سر بزنم و بیام، یعنی من یه لحظه با خانومم فقط برم به این بنده خدا یه سری بزنیم بیام. رفتن، یعنی ما موندیم با فامیلای دور خانومش تو خونه، یعنی ما با یه عده که نمیشناختیمشون شبه یلدا بودیم. یه گربه هم یکیشون داشت دیگه، بیچاره هم کرد با مبل. دیدی گربه خستگی در میکنه؟ که اون جنگه که گفتم خانومم اون دنی دیگه مبل عوض کرد اینجوری. هر چند دقیقه یه بار که بله خواهش میکنم قربونه جان نیومد و بفهم خواهش میکنم حاجی اون گربه قفت میشه اینو بغلش کنیم؟ ممنون میشم. میترسه آخه فلان اینا. خلاصه اینجوری. خیلی ممنون. دمت گرم. بره مال تو هم همینه؟ اگه همینه بریم. میری یا میمونی؟ میری یا میمونی؟ میبینم دیگه. بشین. بله بفرمی. خیلی ممنون. امیر مهدی جوله سلام. خوبی؟ عالی. خوشحالین که فصل جدید شروع شده؟ بله. شب یلدا مبارک. شب یلدا شروع شد. من دیدین چقدر دارم تئاتر رو اینایی بازی میکنم، بیانم چقدر هزار ماشاءالله بهتر شد. سعی میکنم شمرده ترم حرف بزنم، عمرم بتونه. شب یلدا شروع، شب یلدا رسیده و دیگه کارمون در اومده دیگه. الان تا چهارشنبه آخر سال که دوباره مناسبت بعدی بشه، باید فقط عکس انار و باسلوق و اینا لایک بکنیم دیگه. دیدین هر مناسبتی میشه عکسای اون چیزو مناسبت رو لایک میکنیم به اضافه آب پرتقال پاکتی، یعنی همه میذاریم چهارشنبه آخر سال ترقه و فش بشه به اضافه آب پرتقال پاکتی. عید میشه سفره هفت‌سین با آب پرتقال پاکتی. آب پرتقال پاکتی انقدر که عکس داره، من و رامبود و ریچ کایداف تهران هم انقدر عکس نداریم دیگه. باسلوق هم که میدونین که چیز دیگه، جزه من نمیدونم اینا مهران از کجا خرید میکرده که با باسلوق سنگی میکردن، اصلا جزه کالای لوکس حساب میشه. یعنی اصلا باسلوق نمیدونه، حساسن اصلا، یعنی باجرا براشون حیثیتی آجیل فروشا، یعنی به اندازه خواهر و مادرشون رو باسلوق حساسن رو تعداد باسلوق. فقط هم تا شب یلدا اینجوری ها، یعنی بعد یلدا به اندازه عمم روش حساسیت ندارن، ولی تو اونجا به اندازه خواهر روش حساسن. از هر طرف که قاشقو میزنن دو تا باسلوق بیشتر نمیفته اون تو. برای همین هر ور مهمونی معمولا یه باسلوق ور میدارن، سه تا گاز ریز میزنن میدن بغلی، بهش میگن سه گاز حبس، خیس بخوره تا آخر مهمونی و اینا. بعد هم که یکی از سنت‌های خیلی خوبه الان منطقه دیگه آجیلا، آره دیگه 90% تخمه کدوه، یعنی اصلا کلان کدو چی هست؟ چیز بیمزه، بیخاصیت، چیزی یک کدو چی هست که تخمش چی باشه؟ بله. بعد با نخودچی فراوون، کلان نخودچیه که چیش چی باشه؟ با یه ذره کشمش دو عدد باسلوق، این میشه آجیل. آجیلا اصلا دیگه چیز شده دیگه. ولی یکی رسمایی که بعد این آجیلا رو خوردن گاز کرد، گاز زدن و اینا، فال حافظه که اصلا مال این شبه دیگه. یعنی شما آجیلو که خوردی، هندونه رو که خوردی، انار رو که خوردی، الان من خوب دارم برمیگردم، انار رو که خوردی، غذا رو که خوردی، تایی بشقاب هم که یه دور پلیسی زدی، تازه دیگه شیکمان که پر شده یه بزرگتر دادم که حافظ رو بیاریم ببینیم چی میگه. چی میگه الان؟ میاد میگه خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان، چی میگه؟ الان دیفنوکسیلات باید بیاران، حافظ به دردت نمیخوره. حافظ هم که انقدر از این فالاشو خریدیم همه اشعارش رو حفظن و تفسیراش هم میدونن دیگه. تو خیلی دل پاکی داری، همیشه چوب این دلتو خوردی، اخیراً مشکلی در سر راهته، به خدا توکل کن. یه شعر دیگه هم اینه که
یوسف گمگشته باز آید به کنعان غم مخور، که این تفسیرش اینه که دل پاکی داری؟ همیشه چوب این دل پاکتو خوردی؟ اخیراً یه مشکلی داری؟ که به خدا توکل کن. فال حافظه گرفتن حالا دیگه یلدا، دیگه یلدا دیگه یلدا تکمیل میشه. یلدا چیه؟ یلدا طولانی ترین بلند ترین شب ساله. ما ایرانی هم که اساساً عاشق ترین هاییم، یعنی تمام ترین ها میخواییم مال ما باشه دیگه، یعنی ترین های حاشیه‌ای از بغل هم دوست داریم ترین باشیم دیگه، یعنی پیتزا رو مثلا یکی دیگه اختراع کرده، پیتزا فروشی ما رو یکی دیگه است، پنیر پیتزا ما رو یکی دیگه است، ولی بزرگتری کش لقمه تاریخ رو ما میسازیم، پهن میکنیم وسط پارک لاله، میان از گینه ثبت بکنن. مثلا باهوشترین مردم جهان ماییم، ولی عقلمون نمیرسه که غرب تهران انقدر بلند مرتبه سازی نکنیم که هوای تهویه هوای تهران نابود نشه. اولش آلوده ترین شهر تهران مایی، آلوده ترین شهر جهان مایی، آره. بعد مثلا چیز مایی، قدیمی ترین فرهنگ و تاریخ تمدن بشر مایی، ولی بیشترین آمار مرگ و میر از تصادفات جاده‌ای مایی. رون کریستیان رونالدو لیونل مسی ما رو جای دیگه‌ن، ولی رکورد روپایی مال ماست. فوتبال بازی کن دیگه، چه روپایی میزنی خب. ولی البته ما یه رکورد دیگه هم داریم، بیشترین دریبل تاریخ هم ماره ماست دیگه. یه بار آقای ابراهیم تهامی تو برنامه 90 گفت من بازی با استرالیا 12 نفر رو دریبل زدم. ما این صحنه رو زدیم جلو، زدیم عقب، دیدیم اصلا وسط زمین استار زد. یعنی کلا 5 تا کانگورو هم بیرون ورزشگاه دریبل زده باشه میشه 11 تا. 12 تا نمیشه. حالا کل این یلدا، حال فکر کنید به ماها بگن آقا یلدا مال شماست دیگه، بلندترین شب سال، میخوام بتره کنیم دیگه. اوج کلن هم یک دقیقه این چیزه دیگه، فرقشه. اوج ترکوندنمون هم که یه دقیقه بیشتر میریم تو گوشی، یه دقیقه بیشتر فوش میدیم، یه دقیقه بیشتر کامنت میزنیم. یه دقیقه فوش میدونی یعنی چقدر فوش؟ ولی خب یه دم هستن که این شبای یلدا رو، این یه دقیقه رو واقعا درک میکنن دیگه. یعنی اون یه بابایی هستش که یه امشب یه دقیقه بیشتر شرمنده یه زن و بچهش میشه دیگه، یه بی خانمانی هست که امشب یه دقیقه بیشتر سردش میشه، یه یتیمی هست که امشب یه دقیقه بیشتر نبودن پدر مادرش رو درک میکنه و تنها تر میشه. قدر این یه دقیقه مونو بدونیم دیگه، قدر این یه دقیقه رو بدونیم، یه دقیقه رو یه دقیقه بیشتر عاشق باشیم، یه دقیقه بیشتر انسان باشیم، یه دقیقه بیشتر ببینیم عزیزامونو، یه دقیقه بیشتر مهر ببرزیم، یه دقیقه هم بیشتر التماس دعا. من بیشتر به فکر ضبط تو بودم تا تو. واقعا. آره. خیلی ممنونم. شب یلداتون مبارک باشه. خیلی متشکرم اومدید. شب یلدا شما مبارک. ان شاء الله از خودتون مراقبت کنید، به خانواده هاتون سلام برسونید. می‌بینیم ان شاء الله که مسابقه هایت خوب و درخشان و بهتر کنید. شما هم در کنار می خواهید. جدید و ما کنار خواهیم. متشکرم. مرسی. خدا حافظ. خدا. خدا.
بابا گناه داره، این گناه داره، نگاه کن لاجون آخه به این دادی بادکنک بادکنه، نفس داره خودش که بادکنه بادکنک رو. خب کی میاد؟ حتی بنده خدا زحمت چند کشیده این زمان آره این چیه؟ شلنگ اکسیژن. ها بابا آره اکسیژن این اصلا. آره این دستگاه اکسیژن. با این هم میشود باد کردن؟ چی؟ با این هم میشود کنیم بس می حالتون چطوره؟ عالی. شب یلداتون مبارک. مبارک. به به. همونطور که عرض کردم ما اسپانسر یا همون حامی مالی در خندوانه داریم مثل فصلهای قبل و سه تا بیشتر نداریم. 780 ایرانسل و اسنووا که یکی از بهترین تولید کننده های لوازم خانگی بلزم. آقا یه بسته داری شما. بسته چیه ببینم؟ یه دونه فکر میکنم که چیکار میکنی؟ چیکار میکنی؟ ببر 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 ببر. دزده دزده. دزده هیچ. دزده؟ آره بابا. بابا تفلک ها اصلا چه جوری بردن نفهمید من اصلا نفهم شاه حسینی موتورشو بردار برده چرا به وحشی شدن این دوستای من حله چی شده بیا اینجا ببینم هیچی من برای چی بیام اونجا ببینم سر بیا اینجا چی شده هیچی چرا همچین کردی دزد آقا گرفتیمش دیگه اگه به شما آسیب میرسون چی چی رو دزدیده بود دزد بود به من گفتن دزد اومدم گرفتمش حالا چیو من نمیدونم کی اینو به تو از بالا فرما میبریم ما شبیهش که هستم شبیه پلیسی؟ راست میگی همه چی در امن و امانه لطفا برنامه خیلی خوب میخوام از دوست بسیار عزیزم خوش صدا مهربون قشنگ ما ناز دعوت بکنم بیاد اینجا کنارمون و باهاش کلی کیف بکنیم دعوت میکنم از روزبه نعمت اللهی بفرمایید. سلام روزبه قشنگ. سلام عزیزم. اول اینکه دکور رو عوض کردیم. دکور رو عوض کردیم، استودیو رو عوض کردیم، نیما رو نتونستیم عوض کنیم و شاه حسین هنوز سر جاشه، دانیال سر جاشه. عرف دکور رو صحنه عوض شد. سلام میکنم به مردم نازنین ایران. عزیزاری که اینجا هستن و خیلی باعث افتخار منه که شب یلدا و شب تولد رامبد اینجا. اول فکر کردم که تولد رامبد دعوت شدم. رامبد جون تولدت عزیزم مبارک خیلی ممنونم عزیزم قربونت قابلتون نداره قابلتون نداره و این که اینجا من انار دارم آره چه لباس قشنگی خیلی قربونت دارم منان درست میکنه اینا رو و دیوان حافظ آره اینو از حافظیه آوردم برات دیشب شیراز بودم راست میگی جات خیلی خالی بود خیلی متشکرم میتونی برامون باز کنی؟ یعنی فال بگیرم براتون برای رامبد؟ آره خیلی کار سختی وای بچه ها سریع چیز کنی؟ نیت کن نیت کن سحرم دولت بیدار به بالین آمد گفت برخیز که آن خسرو و شیرین آمد بفرم. یار خب بینجا روز به جان بگو چی کار میکنی؟ کنسرت؟ ایشالله به زودی مردم نازنین ایران در سراسر کشور ملاقات میکنم با کنسرت؟ حالا احتمال کی؟
دقیقا نمیدونم ولی قراره که یه توری رو داشته باشیم این ور سال؟ شاید این ور سال. نه بابا آتیش باره. آلبوم جدید؟ آلبوم که دو تا قطعه قبل از سال منتشر میکنم. آلبوم یه خود سخت انتشارش. اون دو تا قطعه کجا منتشر میشن؟ میشه شنیدشون؟ در فضای مجازی. فضای مجازی. و الان چیزیش آماده هست؟ حدودی؟ آماده که تقریبا. یه انقدرشو میتونی برامون بگید حدودیش چجوریه؟ آره یکی از کارا فکر میکنم که کاری که قرار باشه منتشر بشه از اشعار حضرت مولانا است. دوش خورده ای دلا راست بگو نهان مکن، چون خمشان بی گنه روی بر آسمان مکن. چقدر قشنگی. آفرین. گفتی کجا داری زندگی میکنی؟ من گفتم. آره. قرار بود که خیلی وقت پیشا بیه پیش من توی یه کلبه جنگلی. راست میگی. و حالا اون قرار کنسرت منم بیای. تازه یادم افتاد. من از خدا. هی دعا دعا میگردم یادش نمیاد. اول زنگ زدی گفتی که روز کنسرت دقیقاً کیه؟ نشد. چی؟ یه بار من زنگ زدی گفتی روز به کنسرت دقیقاً کیه؟ بعد گفتم که رامود واقعا میخوای بیای کنسرت من، تو که اینقدر طرفدار داری و فلان و اینه که کنسرت من. بعد یادت رفت یه کنسرت من؟ نه واقعا یاد امکان نداره. یادم که نمیره که، بدیهیه. من تو رو دوست دارم. واقعا اولین کنسرت که من تو تهران داشتم با افتخار اینو میگم که رام بود قدم روی چشم من گذاشت و اومد. روزده هم رفیق بسیار عزیز منه، هم بسیار خواننده مورد علاقه منه و بسیار خوشحالم از این که اینجای واقعا هر بار کنسرت بوده. اصلا لازم به این نیستش که تو بخوای دعوت بکنی یا نه. من قطعا بتونم حتما میام و هر دفعه نشده اینجا داشتم کار میکردم. آره میدونم. البته خیلی خوشحالم که انقدر مردم دوستت دارن. این سعادتیه. مخلصی. مردم محبت دارن، خندوانه رو دوست دارن. الان میتونی که یه قطعه مهمونمون کنی؟ من میرم این وسط میشینم. اینجا خوبه. من این صبر و مدیونه لبخندتم، چی میخوام تا رویای تو با منه، چشاتو تو دنیای سهم نبر که آینده تو چشم تو روشنه، نشونم بده میشه وقتی بخواه تو برف زمستونیم گل کنم، تو این روزها زندگی ساده نیست، تو باعث شدی من تحمل کنم، تو باعث شدی من تحمل کنم، تو باعث شدی من تحمل کنم، تو هستی نمی ترسم از بی کسی، نمی ترسم از بازی سرنوشت، نمی بینم از اما حس می کنم کنارم قدم میزنی، تا بهش به من یاد میدی صبوری کنم، نمیذاری از زندگی خسته شم، با اینکه هوای جهان خوب نیست به عشق تو دارم نفس میکشم، آی خدا ای خدایا، ای خدایا، خدایا، آی خدایا، آی خدایا، آی خدایا، خدایا. اینه تکرار کن ما خدایاشو باید بیاییم. آی خدایا، خدایا.
ها دوباره آی خدایا دست به افتخار خدا بکنم که عشقه. دمت گرم، دمت گرم. یه یک دو سه بگو بریم بیاییم. بگو یک دو سه ما میگیم بریم بیاییم. یک دو سه بریم بیاییم. بابا ماشاءالله قصری هم دارید. هنرمندا بعضیشون خوبه، معلومه که جای خوب میشینه، درسته؟ یا این اگه چیز دیگه الان تو دلیه من فیلم برداری بله، با این هرون برسی دیدی از الان سر ناسازگاری رو شروع کردی؟ نه خدا رو شکر چه خونه قشنگ خوبی داری. خونه من 110 متر حد اکثر. چقدر با سلیقه چیدین، چقدر خوب دیگه چیدین. چیزا خیلی اشیایی که دوست دارم و اشیایی که ازشون خاطره دارم. تو خیلی از کارام هم این اشیا حضور داشتن. مثلا هر کدوم من میبینم یادگاریه. مثلا اون آینه سر آرشگاه زیبا، آینه اجاره میکردیم میوردیم میذاشتیم توی دکورمون. 2500 تومن خریدیم. الان چند میفروشیم؟ الان هیچ قیمتی نمیتونم براش بذارم. مثلا اگه یه سنسار بیاد اینجا یا عتیق شناسی چی قیمتی نمیذاره روی، مثلا میگه چه میدونم 100,000 تومن 200,000 تومن حد اکثر، ولی من به 2 میلیاردم نمیدمش. چرا 2 میلیارد میدم 200 میلیون نمیدم. خب خانم برو من خندوانه چارم دیگه شروع شد برخلاف انتظارتون. نه چرا برخلاف انتظارمون؟ منتظر بودین؟ بله بله، برنامه خوب خیلی خوبه که بمونه، همه کمک کنن، مسئولینم قدرشو بدونن، مردم دوست دارن. خب شما یه بارم برنده تندیس بهترین لبخند هفته شدین. هفته یعنی از 7 نفر من. آره دیگه مهمونمون هفته. خانم این کم نبوده. من اتفاقا بهترین اخمم ممکنه ببرم. من میگن متولدین خرداد ما دو شخصیتی هست. من هم وقتی میخندم خوب میخندم، اما اگه اخم کنم هم خوب اخم کنم. خدا نکنه اخم کنم. خدا نکنه. تندیس رو چیکار کردی؟ اینجا نیست، خونه، تو خونه نیست، تو دفتره. ولی تو دفتر هست؟ بله بله، تو دفتر روی کمد چوبی خیلی خوبی دارم. نه تندیسه مگه طلا بود بدید؟ کسی نمیگیره. بالاخره کاسه بشقابه میگیره یه چیزی. نه نه نه، تندیسه بسیار زیباییه. اونم برای من خاطره انگیزه و نگهش داشتم تو دفترم. حالا یه روز بیاین اونجا نشونتون میدم، برام حرف در نیارید. بله چشم. یه تندیسی که رامبد میده که من به کاسه بشقابی نمیدم. رامبد پسر خوب منه. شب یلدا برنامه‌تون چیه؟ میخواین چیکار کنین؟ شب یلدا شب بسیار قشنگیه، حتما با خانواده دور هم جمع میشیم، حتما به یاد بابامون مشاعره میکنیم و سعی میکنیم شب قشنگی داشته باشیم. برای همه ما آرزو میکنم که شب یلدا دور هم جمع باشن، با هم باشن و به فکر بالاخره همسایگان و مردم شهر و اونایی که حالا نیازمندن یا مشکلاتی دارن به فکر اونام باشن، شادیشون رو تقسیم کنن با همه. امسال جای آقای رشیدی هم که خالیه توی شده. بله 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 بله، اصلا یادم نبود، واقعا یادم نبود، فکر کردم که داوود عزیزمونم هست. خدا رحمتش. باور کنی یادم نبود. عجب. یادم بود پدرم نیست، ولی یادم نبود آقای رشیدی نیست.
آره جای آقای رشیدی بسیار خالیه. همه دوستانمون، عزیزانمون، بستگانمون رو تا هستن باید خیلی قدر بدونیم و یادشون واقعا گرامی. خب حالا لطفاً بفرمایید که من هم به نوبه خودم من هم به نوبه خودم شروع فصل جدید خندمونه رو تبریک. حتما باید با همین عبارات بگم. آره دیگه مثل همه. من هم به نوبه خودم. آره. نه از کلمه به نوبه خودم خوشم نمیاد. خب خوبه که یک کلیشه خوبه. جدید خندوانه مبارک باشه. من هم به نوبه خودم؟ من هم به نوبه خودم آغاز فصل جدید خندوانه را تبریک و تهنیت میگویم. آره عالی. لطف کردین خانم برومن. ممنونم. برفم گرفت و دیگه چه حالی شد. آره. به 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 به. حسابی زمستون شد. همه تون دوست دارم. یه لبخند دیگه. بله خیلی هم عالی. لطف کردین. متشکرم. برمون شد. من کجا بفهم چیشو باید روشنش کنم اینو؟ ارشاد چی شد پس؟ چی شد؟ چی؟ خندوانه 4, 5, 6 چی شد؟ فقط این تو همه خندوان چی شد یاد گرفت؟ من نمیدونم. ارشاد دیره میرسه؟ چی دیره؟ چی دیره؟ به تولد. تولد دیگه تولد اگه چراغ نشه میشه تولد نمیشه میشه؟ میشه. میشه؟ نه نمیشه. پس تو بیا روشن کن اگه میشه. بیا من نمیدونم سرسیمو پیدا کنم میذارم به همه روشن میشه. خیلی راحت. این برقش برق سفاز ارشاد. بیا پیدا کنم. برق سفاز چه من خودم ارشاد سفازم. داداش این دو تا سیمو بزنی به هم روشن میشه. به همین راحتی میذاری به هم میگه سسری سکوت واسه ارشاد بچا. خب بچه بریم سر کار تولد دیر نشه. بذارش هم توی یخچال که دیگه خیال نمیاد. شب یلداتون مبارک. مبارک. بابا به این قشنگی. خانم آقایون روز به نعمت اللهی. خانم آقایون هر چی حالا کاری به شما ندارم. نشستم. یعنی چی کاری به شما ندارم؟ الان من با روزه دارم گپ میزنم. تو اینجا چیکار می‌کنی؟ من اومدم تو گپ. چی می‌خوای؟ اومدم تو گپ. چه بد اخلاقم شده؟ ما میگم اون نیومدم که. خیلی خوب. آخه الان برای چی اینجا نشستی؟ نشستم دیگه کاری ندارم به کسی. یه نکته بگم راجع به اسپانسر که اسپانسر خوب از بچه خوبم بهتره واقعا. ما اسپانسرامون همه خوب و قشنگ و مامانی و ما هم. ایران سل یه کار خیلی باحالی کرده و یه حالی بهمون داده. اونم اینه که قرعه کشی 700 میلیون تومانیش رو عقب انداخته. برای اینکه ما خندوانه‌ای ها هم بتونیم در این قرعه کشی شرکت کنیم. دو تا راه بیشتر نداره، یا اینکه یک سیم کارت ایرانسل بگیری و ایرانسلی بشی، یا اینکه ترابرد پذیری کنی و ایرانسلی بشی. ترابرد پذیری هم اگه یادتون باشه این بود که شما بدون هیچ دردسری با حفظ شماره تلفنتون از این اپراتور میرید به این اپراتور، میرید ایرانسلی میشید و به همین نحو شما در قرعه کشی 700 میلیون تومانی شرکت داده میشید. روز به یه قولی به من بده جناب. در شب‌های آتی ازت دعوت بکنیم و یک شب بیای در خندوانی بشینیم با هم هرکره کنیم. امشب هم خیلی خندیدیم. نه نه امشب کافی نبود. تو امشب اومدی شب یلداست و مهمونیه و اینا. چهل و پنج سال پیش در چنین روزی، یعنی یکم دی ماه 1350، پسری از دیار تبریز در تهران چشم به جهان نگشود، بلکه پای به جهان گذاشت، زیرا برخلاف نوزادان دیگر
با پا به دنیا آمده. پدر و مادرش از میان این همه نام او را رامبد نام نهادند. شواهد تاریخی نشان می‌دهد که عشق و علاقه رامبد به هنر سینما از همان سن 4 سالگی شکوفا شد و پدر و مادرش و همچنین ننه مریم دایش در همان زمان به استعدادی در این زمینه پی بردند و به همین دلیل به سرعت رشته ژیمناستیک را برای وی برگزیدند. ولی به شکل غیرمنتظره مشخص شد که رامبد هیچ استعدادی در رشته ژیمناستیک ندارد و تنها دستاورد وی در این ورزش مدال نقره‌ای بود که پدرش برای وی خریده بود. با این حال هیچ کدام از این موانع سد راه میل و کشش سیری ناپذیر رامبد به سینما نشده و او را از مسیر رسیدن به این آرزو منحرف نکردند و بدین منظور وی پس از عدم موفقیت در رشته ژیمناستیک بلافاصله رشته کاراته را آغاز نمود. رامبد برخلاف عدم موفقیتش در ژیمناستیک موفق به اخذ کمربند مشکی در رشته کاراته شده و به اعتراف اطرافیان و به ویژه ننه مریم دایه‌اش آینده‌ای درخشان در این رشته در انتظارش بود. به همین دلیل بود که مسیر زندگی رامبد از همین مقطع تغییر نمود و وارد عرصه بازیگری شد. و این چنین بود که زندگی هنری رامبد جوان آغاز گشت که در کمال تعجب تا به امروز هم ادامه دارد. او در این دوران نقش‌های زیادی را بازی نمود و نقش‌های بیشتری را هم بازی ننمود. فیلم ها و سریال های مختلفی را کارگردانی کرد و بسیاری دیگر را هم کارگردانی نکرد. از نقش های به یاد ماندنی رامبد می توان به نقش فرید جنگلبرد در مجموعه خانه سبز اشاره نمود که هنوز که هنوز است گاهی مردم در کوچه و خیابان او را به این نام صدا کرده و به او می خندند. وی در حال حاضر در مجموعه‌ای به نام خندوانه مشغول به خندوانیدن مردم است و در این راه از هیچ تلاشی فروگذار نمی کند. یعنی از هیچ تلاشی. خیلی ممنونم. خیلی ممنونم. تولدت مبارک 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 تولدت مبارک خیلی خوشحالم امشب اینجایی تولدت مبارک مبارک تولدت مبارک خیلی ممنونم. ای آتیش پاره ها، پس شما کل امروز رو داشتید یه کارایی میکردین، درسته؟ کیک موتوری دیگه داشت همه رو خراب میکرد. ولی دوز بود، من باز میگم دوز بودم. کیک موتوری این آورده بود نه؟ بذارین اونجا فوتش کنیم. این چیه؟ از تیم تحقیقاتی اورانوس به گلستان ادب و معرفت زرگ. زرگا، در ادامه تحقیقاتمان در منظومه موسوم به شمسی، امروز تصاویر عجیبی از محل مأموریت سابقمان زمین دریافت نمودیم، به این صورت که فرید مذکور زمینی را دیدیم در برنامه تلویزیونی. گویا سلبریتی چیزی شده که میگوید نامش رامبد است. ولی مگر ما بلا نسبت خر هستیم که فرید خودمان را نشناسیم؟ ولو توپلتر، ولو پول دارتر و ولو به مراتب جلفتر. و از برنامه برایتان بگویم که برنامه عجیبی بود به نام خندوانه که ما در واژه‌نامه‌ها جستجو کرده معنی آن را نیافتیم. در برنامه مذکور فرید شلوغ کاری می نمود و نمک می ریخت و هی بی خود می خندید، به طوری که زائده کوچک زیر گلویش موسوم به سیب آدمش به طرز ترسناکی تکان می خورد. همچنین با یک ربات بنفش پشمالو که به لهجه‌ای مانند اهالی اوریون 8 داشت حرف می‌زد، و آن فرید سابق کجا و این کجا. و تئوری ما این است که بلکم به رسم زمینی‌ها به خانه بخت رفته
و دوچار شنگولی پس از ازدواج شده که آلش اینجور جلف شده. اگر نفرید کی از این اخلاقها داشت که بیاید وسط ملت بگوید دو و دو و دو و دو. اما از طرف این فرید یک جورهایی خوشحالتر از فرید سابق بود و گویا زندگی به وی لبخند زده و او هم در عوض دارد لبخند می زند، جوری که یک آن نیشش بسته نمی شود و این خیلی خوب است و ما برای او خوشحالیم و امیدواریم که شادی او مستراح باشد. یا کلمه‌ای در همین مایه ها که بیادش نمی آوریم، چون اخیراً ادبیات زمینی از یادمان رفته، در عوض یک اورانوس حرف می زنیم بیا و ببین. و اما خندوانه مذکور را به دقت بررسی نمودیم. آنچنان سر و تهی نداشت، ولی فرید و مردم همین جوری الکی حالشان خوش بود، شعر می خواندند و دست می زدند و به هر چیز بامزه و بیمزه می خندیدند و خلاصه جوری بود که ما هم در این گوشه سرد اورانوس ناگهان به خود آمده دیدیم داریم دستفشانی و پای کوبی می کنیم. و بعد از برنامه اندازه گرفتیم، دیدیم به میزان 12 مول بر سانتی متر مکعب دلمان وا شده که بسیار رقم قابل توجهی است و برنامه من این است که از این به بعد خندوانه را تماشا کنیم و از همین جا به مذکور پیام می دهیم که یا ما رو ببر به خندوانه یا بیا به خونه ما. دقیقاً کجایی؟ دقیقاً کجایی؟ تماس فرد. قشنگی. واقعا غافلگیرم کردین آتیشپاره ها، واقعا غافلگیرم کردین، عالی بود، خیلی ممنونم، خیلی ممنونم حسن، ای بهرام، ای بهرام، ممنونم ازت، خیلی قشنگ. بقیه رفقایی که خیلی نقش دارن این تو، خیلی احساساتی شدم. یه نوری میگرفتیم. آقا اینو هر کاری باید بکنیم بکنیم تموشه. چه کنیم؟ نه من که نمیدم. نه آقا برای چی عزیزم من، برای چی شما چرا؟ رامبو جان سلام. خوشی؟ رامبو جان سلام. سلام. تولدت مبارک. متشکرم. منو شناختی؟ تو حسین لطیفی؟ وای خدای من. آره؟ چه هوشی؟ ها؟ چه هوشی؟ آره؟ چه هوشی؟ من میشه تو رو نشناسم، حالت چطوره؟ تو الان کجایی حسین؟ الان میام پیشه. نه بابا کجایی الان؟ کجا باشم خوبه؟ اگه میگی میام تو همین دوره بری دیگه. بابا عجب شب عجیبی شده امشب. حسین جونم بیا تو، کجایی؟ بگرد پیدام کن. تولدت مبارک. وای بچه ها 20 سال پیش دفت کردم نفسم بند اومد. ادامه داره همینجوری.
حسین خیلی ممنون. قربونت برم. حالت خوبه؟ آره بابا معلومه با وجود شما و این اتفاق واقعا غافلگیر شدم. من هیچی نمیدونستم. خیلی ممنونم ازت. از همه تون. من باشم جایی تو فردا همه شون اخراج میکنم. همه میدونستن تو نمیدونستی؟ این گروه بدجن ساب زیرکا دم همه تون گرم. قربونت برم. فادی تو بشم. تبریک میگم بهت. ان شاءالله که سالهای سال باشی. ان شاءالله که همیشه بتونی بخندونی. قربونت برم. و همیشه بخندی. تم همین فرمت دارم بچه ها کت جادی کارم میکنه هنوز. آره حسین 18 سال پیش بیشتر هفت 18 سال پیش 18 سال پیش من در خدمت حسین چندین ماه با هم دیگه کت جادویی رو کار کردیم و حسین یک کارگردان درجه ای که خیلی ممنونم. اون کار چقدر سرصدا کرد، چقدر دیده شد. تو یکی بود بهت خیلی حسادت میکرد. بذار تو این برنامه بگم. بگو. وحید جلیلوند. از دهنم در رفتش گفتم وحید من تو زندگیم نشده که بازیگر رو بپرم بغل کنم. از هیجان خوب بازی کردن. سر کت جادویی این کارو کردم. وحید گفت باشه من این ازت میگیرم. گفتم حالا اگه تونستی بگیر. سر نردبان و آسمان بازی کرد 14 دقیقه ارتداد رو. و بغلش کردم. گفت گرفتم. شم رو فوت کنیم. بله روزبه برامون بخونه. بله. و بعد خداحافظی کنیم. باشه آرزو میکنم. بذاریم بلند آرزو کنم یا آرزوی توی دلم آرزو میکنم یا آرزوی بلند میکنم. اول آرزوی دلم. و بلندش اینه که آرزو میکنم مردم عزیز ایران در همه شرایط احساس سربلندی و عاقبت به خیری بکنن و واقعا هم عاقبت به خیر باشن و هیچ وقت جلوی خانواده و جلوی عزیزاشون شرمنده نباشن. پس برو بریم. خیلی ممنونم. ای شما ها ای شما بچه ها سر صحنه منتظر من هن. من به عشق خودت و کل این بچه ها و همه مردم خوبم اینجا قربونت برم. قربونت برم حسین. خیلی کیف. امیدوارم که 100 سال بعد از این زیر سایه تو. قربونت برم. فدات شم حسین لطیفی. ما دیگه اومدیم و نمیریم. حالا حالا هستیم تا ما رو با لگد از خونتون بندازین بیرون. بهتره مردم از ایران بلند میشیم. به به مردم عزیز ایران شما خیلی قشنگی. ما شما رو خیلی دوست داریم. خدا شما رو خیلی حفظ کنه. روز به هم خیلی قشنگی. پس خداحافظی میکنیم. 1 2 3